سلام دوستای عزیز، حالتون چطوره؟ خوبین؟ ایشالله که حال دلتون عالی باشه. رویا هستم، خیلی خوش اومدید به کانال خودتون. ویدیو امروزمون طرز تهیه مربای انجیر قرمز، اونم بدون آب، بدون گلاب، بدون هل، بدون زعفرون. ببینید چقدر خوش رنگه. نگم براتون از خوشمزگیش، عطر و طعم و دیگه چی بگم، عالیه. الان میگی روی چقدر تعریف میکنی از کار خودت. مطمئنم اگه درستش کنید عاشقش میشید. بریم با هم درست کنیم. احتیاج داریم به 1.5 کیلو انجیر. من اول شستم، بعد دوماشو گرفتم، 2-3 تاشو نگه داشتم جلوی دوربین. سعی کنید از انجیرهای نسبتاً سفتی استفاده کنید برای مربا، چون میخوایم درست اینو آماده کنیم. یکی از اینا که اینا 1.5، اون یکی هم 1 کیلوه. اونایی که یک کم نرمتره اونم مربا درست میکنم که تو ویدیو بعدی ایشالله. 0.5 کیلو از شکر رو توی قابلمه میریزیم، چند تا سوراخ رو انجیرها ایجاد میکنیم. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه میخوام اون شهدش حسابی بره تو خورده انجیر و چروک چروک نشه بعد پختن. داخل قابلمه بچینید. رو همم بود، انباشته شد، هیچ مشکلی نیستش. طبق ویدیو انجام بدین. ما بقیه شکر که 700 گرم، چون من میخوام شربتم درست کنم، خب یکم بیشتر اضافه کردم. در قابلمه رو گذاشتم و 3 ساعت توی آشپزخونه استراحت دادم. اگه عجله ندارید میتونید قابلمه رو حدود 10 ساعت داخل یخچال قرار بدین. در هر دو روش انجیر آب خودش رو پس میده و نیازی به اضافه کردن آب نیست. دوستان عزیز، قابلمه من کوچیک‌تر بود، انتقال دادم به قابلمه بزرگتر و رو حرارت ملایم قرار دادم. حدود 30 الی 40% آب انداخته بود. عجله داشتم، زودتر گذاشتم بپزه. ما بقیه شکرم بر اثر حرارت آب میشه دیگه. وقتی که دیدی مرباتون شروع به جوشیدن کرد، کفای اولیه رو حتما بگیرید و دور بریزید، چون میتونه باعث کدر شدن شربت و تغییر طعم مربا بشه. ببینید این کفای اولیه اینا خیلی کدرن. دیدیم بعضی از کفایی که میگیرین تو قاشق بعد چند ثانیه ناپدید میشن که اون کفای زلاله. پس کفای اولیه که کدره اونا رو دور بریزید و حرارت حتما ملایم باشه و هم زدنتون هم خیلی آروم باشه. ویدیو در حالت تنده و الا من خیلی آروم و آهسته هم میزنم. برای تست شهدم حدود 1 قاشق غذاخوری از شهد میریزیم داخل بشقاب خیلی سرد. مثل من یه تکون بدین. اگه دیدی شربتتون بیش از حد روون نبود، مربا آماده هستش. حتما از بشقاب سرد استفاده کنی. یه نیم ساعت بشقاب بذارین توی یخچال، بعد اون شهد رو بریزیم. من بین 2 انگشتم تست کردم کشسانیش، ببینم چطوره. یه ذره از این کفه که درم بود اونم جمع کردم و دور انداختم. برای جلوگیری از شکرکم دوستان عزیز، نوک قاشق چایخوری من جوهر لیمو، اگه جوهر لیمو هم نداشتین میتونید جایگزینش 1 قاشق غذاخوری آب لیموی تازه اضافه کنید و یه هم بزنید و اجازه بدید حدود 5 دقیقه دیگه بجوشه. بعد حرارت رو خاموش کنید. اگه تا اینجای ویدیو از آموزش من راضی بودین خوشحال میشم. ویدیو رو لایک کنید، کانال رو دنبال کنید. انتقادی پیشنهادی هم داشتین توی بخش نظرات برام حتما کامنت کنید. یه پارچه تمیز روی قابلمه بندازید، اجازه بدید مربا یکم خنک بشه، بعد از صافی ردش کنید چون میخوایم شربتش هم بگیریم. مقداری از شربتش رو نگاه کنید، شهدش رو، غلظتش رو نگاه، عالی شده. من از صافی رد کردم، هسته هاش رو جدا کردم چون شکل قشنگی به شربت نمیده. مربا و شربت رو حتما داخل شیشه ها و بطری های تمیز و خشک بریزید و اجازه بدید کاملا خنک بشه. من
اکثر وقتا چون همیشه این کار میکنم برای مربا حدود 1 روز درشون رو نمیبندم، میذارم یه لایه نازک بسته بشه، یه روی نازک بسته بشه، بعد در شیشه و بطری ها رو میذارم برای کپک نزدن. فقط این وابسته نیستش این روش، میزان قند و قوام مربا و بهداشت شیشه هم مهمه. سپاسگزارم از همراهیتون.